یک ماه دیگه 13 آوریل 17-18 روز دیگه قراره که یک اتفاق متفاوت و در عین حال الهام بخش و برای من یکم نیرو بخش اینطوری بهش نگاه میکنم توی واشنگتن دی سی بیفته. اون هم گرد هماییه که برای به رسمیت شناختن شاهزاده رضا پهلوی، جایگاه شاهزاده رضا پهلوی در مرحله براندازی جمهوری اسلامی قرار که انجام بشه برای آمریکایی ها که در واقع حمایت بکنن از شاهزاده رضا پهلوی. 13 آوریل مقابل کاخ سفید قرار برگزار بشه. نکته قابل توجه این گرد همایی مدل برگزاریشه. به من میتونم بگم به تمیزی هرچه تمامتر، با برنامه‌ریزی تمام و کمال قراره که برگزار بشه و با بانیانش قراره که در ادامه صحبت بکنیم. ولی حالا بین خودمون قبل از که باهاشون سلام و مشورت بکنیم، چقدر مهمه که مراسمی به این چنین با برنامه‌ریزی درست و حسابی از قبل انجام بشه. ما مثلا یه کنسرت معمولی می‌خوایم اینجا بریم، به در میگی دیوار میرقص، اصلا یه وضعیت عجیب و غریبیه، دعوا میشه و خیلی اتفاقای دیگه چه برسه به گرد همایی مهمی که قرار منظره سیاسی داشته باشه و قراره که یه چهره متفاوتی حداقل از ما ایرانی ها نشون بده. دقیقاً حرفی که داری میزنی درسته و من فکر میکنم که حالا مخصوصا توی گروه‌های ملی‌گرا اگه بخوام بگم این انسجامه داره دیده میشه و داره شکل میگیره و قبلا هم فکر میکنم اون روز تو یعنی توی این هاب نبودی، ما با تینا صحبت کردیم راجبش موقعی که شاهزاده توی ژنو سخنرانی داشتن، مردمی که واسه تجمع روبروی مقر سازمان ملل رفته بودن هم مثل اینکه خیلی هماهنگی خوبی داشتن نسبت به قبل و انسجامشون به چشم می اومد و این چیزیه که فکر میکنم داره شکل میگیره بین گروه‌های ملی‌گرا که فکر میکنم خیلی چیز خوبیه. آره البته همه چیز به نظر من در درجه اول بستگی به برگزار کننده های اون تجمعات داره، چون تجمعاتی که همین بود از اینکه این بحث رو شروع کنیم. تجمعاتی که حالا توی لندن ما خودمون دیدیم چقدر ناهماهنگ بوده، بلندگو کار نمی‌کرده، سخنراناشون مشخص نبود، یعنی هیچ نظم و دیسیپلین خاصی در بیشتر مواقع دیده نمیشه. ولی الان با گذشت زمان و تجربه کسب کردن و یاد گرفتن من فکر کنم از هم دیگه و همین تجربه مثل ژنو، آزمون و خطا، آره داریم یاد میگیریم که بهتر و بهتر برگزار کنیم، به هم دیگه در واقع احتراممون رو بیشتر بکنیم در برگزار کردن مراسمات، که به خاطر اینکه خب آدمایی که میان اونجا مخصوصا کسایی که حالا در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی میرن، آدمایی هستن که از روز کاریشون میزنن، از کارشون میزنن، مرخصیشون میزنن، یعنی از فاند دولتی و اینا دریافت نمیکنن. کسایی هستن که از زندگی شخصی خودشون و همون حتی کسایی که دارن برگزار میکنن برنامه‌های این چنینی رو، مهمه که به اونا خیلی احترام گذاشته بشه، چون از چه میگم علاقه شخصیه که دوست داره پاشه بیاد اونجا حمایت بکنه، ساپورت بکنه، پس براشون باید ارزش قائل بود که اینجور که داریم میگیم خیلی مثل این که این دفعه قراره متفاوت باشه. دقیقاً و داشتیم قبل از برنامه صحبت می‌کردیم، به نکته خیلی خوبی خودت اشاره کردین که مدلی برگزار بشه که کسی که براش مهمه که حمایت بکنه دفعه بعدم بیاد. آره. و ادامه بده از اون حمایتی که داره میکنه و بگه که خب یه اتفاق خوب و منسجم برای من ایرانی داره میفته. حالا گروهی که گرد همایی 13 آوریل رو شکل داده DC Protest for ایران نام داره و شکلی گروهشون هم خیلی شنیدنیه و خب ما میخوایم امروز در خدمت برگزار کنندگان این گروه باشیم، جناب آقای شهروز حسینی سخنگوی این گروه و بهرام فروزانفر مسئول کارگروه اجرایی گروه DC Protest for ایران. باهاتون سلام میکنم، نوروزتون رو هم شاد باش میگم. درود بر شما و بینندگان عزیز شما. همینطور با شما. من به نوبه خودم شاد باش میگم این نوروز باستانی رو به شما و بینندگان خوب شبکه مناطق. خیلی متشکرم جناب حسینی. پیش از هر چیز میخوام هدفی که شما دنبال میکنین برای برگزاری گرد همایی 13 آوریل مقابل کاخ سفید رو ازتون بپرسم. بله، این برنامه 2 تا هدف رو پیگیری میکنه که ما اونو در پرس ریلیز یا اون نامه‌ای که به مطبوعات و رسانه‌ها ارسال کردیم ذکر کردیم و در بیانیه پایانی هم که در اون روز خوانده خواهد شد و
پس از اون به کاخ سفید ارسال خواهد شد هم حتما این دو مورد قید خواهد شد. مورد اول اینه که ما ایرانیان، نه تنها ایرانیان آمریکا یا واشنگتن، ایرانیانی که در سراسر دنیا در داخل و خارج هستند، میخوایم این پیام رو به سیاستمداران سراسر دنیا از جمله آمریکا بدیم که ما یک صدا و یک رهبر بیشتر نداریم و اون کسی نیست غیر از شاهزاده رضا پهلوی و اگر که میخواین با نماینده ما صحبت کنید فقط با ایشون صحبت کنید. مطلب دوم که مطلب خیلی مهمیه و بیشتر خطاب به پرزیدنت ترامپ و کابینه جدید آمریکا خواهد بود اینه که ما میخوایم از ایشون که به هیچ عنوان با رژیم جمهوری اسلامی مذاکره یا معامله‌ای نکنه و همونطوری که قبلا هم تو تمام این سالها ما خواستیم، تنها خواسته ما رژیم چنج یا سرنگونی هست و همچنین از پرزیدنت ترامپ میخوایم که در کنار اون سیاست فشار حداکثری یا ماکسیموم پرشری که دارن اعمال میکنن برای رژیم، سیاست حمایت حداکثری یا ماکسیموم ساپورت از مردم ایران رو هم به اون اضافه کنن. عالی. جناب فروزانفر، سوال بعدی رو از شما میخوام بپرسم در ارتباط با بحثی که اتفاقا قبل از اینکه باتون صحبت بکنیم با شیدا و آرزو داشته بودم در ارتباط با نحوه برگزاری گرد همایی 13 آوریل، به خاطر اینکه شما سازماندهی متفاوتی داشتین، برنامه‌ریزی خیلی متفاوتی برای این مراسم انجام دادین، از طراحی پوسترهای مختلف گرفته تا تیزرهای تبلیغاتی. میدونم حتی برای مسیرهای رفت آمد هم شما برنامه‌ریزی کردین، برای جایی که به هر حال سکنا میخوان بگزینن، کسایی که میخوان بیان اونجا و حضور داشته باشن. از روند این برنامه‌ریزی لطفاً برامون توضیح بدین و بگین. سپاس از شما، باز درود مجدد به یکایک میهندوستان عزیز و بینندگان شما. فقط من یه چیزی، مسئله رژیم چنجی که تونی جان فرمودن، این رژیم چنج به وسیله خود مردم انجام میشه. ما از آمریکا نه کمک مالی میخوایم، نه اسلحه میخوایم، نه سربازی میخوایم، نه چیزی. این خود مردم ایران انجام خواهد داد. اما به سوال شما، بله، ما سعیمون بر اینه که خواسته های شاهزاده رو، البته من خودم از سال 1980 سامتن در خدمت ایشون هستم و سعی کردم همیشه خواسته های ایشون رو عنوان بکنم و این برنامه هم هیچ چیزی به جز اون نخواهد بود. این یک برنامه هست متعلق به تمام میلیون، از چپ تا راست، که به این چند تا اصل قبول دارن. اون چند تا اصلی که شاهزاده فرمودند به اضافه پرچم شیر خورشید و قبول شاهزاده رضا پهلوی برای دوران گذار تا روز انتخابات آزاد. برای این تظاهرات ما جلوی کاخ سفید استیج خیلی بزرگی رو داریم فراهم کردیم. اسکرین خواهیم داشت. مهمونایی که احیانا نتونن بیان از خارج از کشور یا از سناتوری کسی نتونه بیاد، به وسیله اسکرین اونجا پخش خواهد شد. سکیوریتی بسیار زیادی خواهیم داشت. الان در حدود 50 خوده والنتیر داریم که اینو داریم سعی میکنیم به حدود 100 نفر برسونیم. تمام والنتیرها پیراهن سفید تنشون خواهد داشت و پیراهنشون شیر خورشید در قسمت قلب هست و پشت لباسشون هم که نوشته دیسی پروتست فور ایران. اتوبوس‌های محلی از بالتیمور، مریلند، ویرجینیا خواهیم داشت. اشخاصی که فعال هستند در نیویورک و آتلانتا، فلوریدا، کالیفرنیا و کانادا، اینها خودشون دارن ترتیب این کار رو میدن، اتوبوسایی رو فراهم میکنن که بتونن دوستان بیارن به اینجا. هتل هایی در نظر گرفتیم که البته هتل ها همه الان پر شده. سجشنی که میتونن به علاقه‌مندانی که میخوان تشریف بیارن الان و هتل ما که پر شده، اگر از فرودگاه نشنال ایرپورت، ریگن نشنال ایرپورت میان در کریستال سیتی، هنوز هتل‌های با قیمت مناسب میتونن پیدا کنن، حدود 170 خورده. اگر میخوان در واشنگتن نزدیک محل ما باشن که تظاهرات هستش، اونجا یه مقدار گرونتر، حدود $220 میتونن پیدا بکنن. حتی صحبت از این شد که اگر دوستان بتونن تعدادشون خیلی زیاد باشه از جای دیگه، چون کالیفرنیا یه مقدار صحبت شده بود که شاید تعداد زیادی بخوان بیان، ما حتی میتونستیم برای اونها چارتر کنیم، هواپیما چارتر کنیم با قیمت‌های مناسب‌تر، که البته هنوز به اون مرحله نرسیدیم. دیگه چی میتونم بگم راجع به تظاهرات همونجوری که خدمتتون عرض کردم متعلق به همه هستش. هر کسی که به اون چند تا اصلی که ما خدمتتون عرض کردیم
و ما کسایی هم که اون چند تا اصل قبول ندارن اصلا ما کاری باشون نداریم. ما فکر میکنیم به این مرحله رسیدیم که دیگه ما تا مثلا 2 سال پیش حتی از لغت مرگ نمی آوردیم، ولی از داخل کشور وقتی که میبینیم اینجوری با جوانای ما برخورد میکنن و دیگه میگیم مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر خامنه ای، این موقعش رسیده که بگیم زنده باد کی، و اون شخص هم هیچکی نیست به غیر از شاهزاده رضا پهلوی. اگه سوالی کاملا درسته. جناب فروزانفر، شما در وبسایتتون هم یه کاونتداونی گذاشتین که در واقع روز شماریه که تا روز برگزاری این مراسم هستش 19 روز دیگه، و اونطوری که خودتون هم اعلام کردین و اونطوری که خودتون هم گفتین بسیار استقبال شده از هتل‌هایی که گفتین. من داشتم نگاه می‌کردم تو اینستاگرامتون 3-4 تا هتل بود که همه کاملا پر شده بود، همونطوری که خودتون گفتین، و خودش خیلی خوبه. اما جناب آقای حسینی، من میخوام ازتون سوال بعدی رو بپرسم. میخوام ببینم که به نظر شما اهمیت پذیرش جایگاه شاهزاده رضا پهلوی به عنوان رهبر دوران انتقالی از طرف دولت آمریکا چقدر میتونه باشه و به چه صورت میتونه باشه با کاری که شما دارین انجام میدین؟ ببینید، اهمیت این موضوع فقط از طرف دولت آمریکا نیست که البته دولت آمریکا همه میدونیم مهمترین نقش رو در سیاست دنیای امروز داره بازی میکنه. تمام دولت‌های غربی هم همیشه سوالشون این بوده که این اپوزیسیون ایرانی آیا رهبری داره، آیا با هم متحد هستن، آیا سر یک نفر توافق دارن که ما بتونیم به عنوان نماینده این اپوزیسیون با اون شخص صحبت کنیم. و برای اینا خیلی مهمه که در فردای فروپاشی رژیم چی بر سر کشور بزرگی مثل ایران میاد. آیا میخواد سیل جدیدی از مهاجرا به سمت اروپا روانه بشه، یا اینکه نه، یک رهبری هست که اون جامعه اونو دوست دارن، اونو قبول دارن و حاضرن که زیر چتر رهبری اون دوران گذار رو سپری کنن بدون هیچ گونه هرج و مرج، بدون هیچ گونه درگیری، برسن به پای صندوق رای که اون صندوق رای همونطوری که شاهزاده فرمودن نوع حکومت آینده ایران رو تعیین خواهد کرد و این چیزیه که دنیای غرب منتظره که از ما ایرانیان بشنوه. بسیار عالی. و اما امیدوارم که همونطوری که خودتون هم گفتین اونطوری که باید شاید ازش استقبال بشه و شده. و خیلی برای من جالب بود بدونم که اگر کسایی باشن که به صورت مستقل بیان جلو و به شما بگن که در شهرهای اروپایی و شهرهای دیگه هم حاضرن چنین گرد همایی‌هایی رو برگزار کنن. خب الان اسم کار شما DC پروتست فور ایران هستش. مثلا توی پاریس اگه کسی بیاد جلو و بگه که می‌خوایم این کار رو انجام بدم، پاریس پروتست فور ایران و حالا شهرهای دیگه، آیا این همکاری رو باشون میکنی؟ 100%. ببینید، الان که من و شما داریم با هم صحبت میکنیم این کار دیگه فقط مال دیسی پروتست نیست. 10 ایرانی از نقاط مختلف آمریکا، کانادا و اروپا دارن با ما همکاری میکنن، با ما تماس گرفتن. در وبسایت ما قسمتی هست که ما لیست این گروه ها رو اونجا آوردیم. بیش از 100 گروه تا الان حمایت کردن از این برنامه. با خیلی از این عزیزان ما داریم روزانه صحبت میکنیم، تبادل نظر و اطلاعات میکنیم و در کارگروه‌های مختلف دارن به ما کمک میکنن. خیلی از این تیزرها و فلایرهایی که در سوشیال مدیا و شبکه‌های اجتماعی ما میبینید، اینها رو همین عزیزان درست کردن برای ما فرستادن. و جالبه یه نکته هم اینجا من براتون بگم، دوستانی ما داریم که این عزیزان هم دارن برای ایران مبارزه میکنن در ژاپن. به ما پیام دادن که ما نمیتونیم خودمون از ژاپن به آمریکا برسونیم، ولی تو همون روز 13 آوریل ما میتونیم یه تجمع دیگه در ژاپن داشته باشیم، در توکیو، در حمایت از کاریش که شما دارین تو واشنگتن انجام میدید. یعنی تا این حد ایرانیان با هم دیگه متحد شدن، از ژاپن تا کالیفرنیا، حتی از استرالیا، اروپا، کانادا، همه الان دیگه با هم داریم یک دل و یک صدا میشیم و واقعا میدونیم که چی میخوایم، هدفمون چیه و رهبرمون کیه. بسیار عالی. باعث افتخاره که شما به این صورت دارین تلاش میکنین برای رسوندن صدای ایرانیان به حال به دولت‌های اروپایی، دولت‌های آمریکا، دولت آمریکا و تمام مردم جهان. خیلی ازتون تشکر میکنم. وبسایت هم زیر تصویر هستش. دوستانی که میخوان شرکت بکنن، به هر حال احتیاج دارن که بدونن به چه صورت میتونن خودشون رو به شما برسونن، میتونن از طریق وبسایتی که زیر تصویر هست با شما در ارتباط باشن. میدونم که هم تلفن هستش اونجا برای شهرهای مختلفی که شما اتوبوس هماهنگ کردین که بیاد و در واقع بیاره افراد رو به واشنگتن دی سی، میتونن که از طریق همین
همین وبسایت با شما ارتباط داشته باشن. اگر صحبت دیگه ندارین ما با شما خداحافظی کنیم. خیلی ممنون از حمایتتون. بسیار سپاس عالی. از شما، سپاس از بینندگان شما. با امید پیروزی پاینده ایران. متشکرم.